بفهم دست در نکنه. Hoje que nós vai botar Bu korkmak. سلام علیکم. خسته نباشی. صدا قافل مردم. آب است؟ یه لیوان آب بده بی زحمت. برات توضیح بدم. بفهم دست در نکنه. شدون بفرمایید. جمیل خانم یه اتفاق بدی افتاد. صبح یا قافل مردم دوباره چه اتفاق بدی؟ نمیدونم چجوری بهتون بگم. دیروز که رفتیم داخل روستا از اسماعیل جدا شدم. رفتم ببینم یحیی چی کار میکنه که ناگهان سعید اومد. با هم درگیر شدن. سعید زندانی کردن. سعید رحم روستا چه من نه و او بار با اسماعیل نه رحم متوجه آبی یحیی رفتار اخلاقی داره. چه بلایی می دوباره سعید خوش ایجاد چه؟ نمیدونم میگفت یحیی خیلی میاد داخل روستا اذیتمون کرده دیگه آبرومون رو برده از اینجور حرفا. ولی خب الان دیگه زندونی شده. تو راه برگشتم هرچی نگاه کردم اسماعیل رو پیدا نکردم. هرچی دنبالش میگشتم نمیدونم رفته بود کجا. اونم فکر کنم سرش شلوغه. کورو زندانش آقای فیلمبردار نترسی نزادش بری؟ نترسی مانجا بود چه نرده یا من خیلی مانع شدم. گفتم نیا داخل موقعی که میخواست بیا داخل خونه یحیی. ولی خب قبول نکردن. خواهر یحیی هم مانع شد ولی قبول نکرد. الان هم داخل کلبه‌ای که داخل حیاط خونتون بود اونجا زندونی شده. وای الان مشکلت تو حل کنی درد سرت تو حل کنی سعید چی تو ره و بار سارا ره مشکلی زاد چیزی اسماعیلی بارم سعید چند باری هم با اسماعیل تماس گرفتم ولی گوششون جواب ندادن. اسماعیل الان بیزاره چی کنی درد سرت تو حل کنی سعید چی کاره که سعید خواه قلبی سارا نگران اسماعیل بیره سعید چی ره سعید چی خشه بوم درد سر یا آده بلش نیکنه. به نظر من که به نظر همش کار اون مادرشونه. خیلی اذیتشون میکنه. اینا هم چاره ندارم دیگه. خودت که دیدی مادرشون چجوریه. مادرش هم دست ایچی شده بایا خدان سی من پت خشه و بچل خشه رن میکنه. اسماعیل نیومد اینجا؟ نه اسماعیل نومه حسینم رفته حسینم نومه حسینم سوزی رسل کارت حالا نومه حالا اتفاقه چی تو جور کنیم باید اسماعیل بیزاره خبر ناره یا بیز بیشی خبر نیره خواهیدون چه بلا بسر سید بیاره. باید منتظر بمونیم جمیل خانم ببینیم اسماعیل میاد چی بهشون بگیم یا نه. یه جوری هم بهشون بگید که با عجله تصمیم نگیرن. خدایا خود کمک کن دوباره درد سر چه بی یه ماشیله حلی کنی یه ماشیله بیابو بی درد سر به زندگی کنم بیابونه با درد سر لیایا بیان گرفتار به ما بود یادا بلکن سعید نیسته هر طوری بود پاشه چشونه اونه خواه چه کنم چرا نارام روستا باش که من بزرم خب باید برم مشکل خوب حل کنم سعید بخاطر من درد سر افتاد خاطر میگیره داری السیشو پیش من لازم نیست جمیل خانم. میخوای کجا بری؟ بری داخل روستا؟ وای مجبورم برم
گرفتاری سعید جو پیش اومرسیش حلش کنم می بود اونو به خاطر من درد سر افتاده. خب اینجوری همتون میافتین داخل دردسر، همتون گرفتار میشید. چاره نارمال مردم چه کنم. باید منتظر ببینیم اسماعیل بیاد ببینیم چی کار میکنه. جویی که نمیشه. یا واقعا بیرمه یه بلای به سر سعید یاره انتخاب شوشی جره و بابره. نه لازم نیست زمین خانم، کجا برید؟ باید بردم ببینید جای آتنا هم نیز وقت یا یواش نیرسه بیل دابرم درسته من باید تسلیم کنم تا یا دست سری خانواده برداره. اینجوری که نمیشه زمین خانم. ما بهتون گفتیم چند باری هم گفتیم شاید خیلی دیگه هم قربانی بشن، چون این سنت ها مال چندین ساله. بخواد یه شب کاری یه شبه نیست چی برداشته بشه. حالا هیچ که بچی برخواست نیستی سعید انجام بدم چطوری که بچیش کنم چون این مخبصه بیرون بیا. حالا چند لحظه صبر میکنیم. اگه اسماعیل نیومد من خودم دوباره برمیگردم داخل روستا ببینیم چی کار میکنیم. اسماعیل هم به درد سرم درد سرم چیز بیشتری بود. میخوام چیل بد فکر کنم اگر یه آورد حویل خان بره سعید هم چیزی بلای بسر شاید خدا خود که بجا کن خدا رمز کنم. اوی اینجا اطلاق کنم الا بیرده یه آدم کمتر پیگیر میابی یه هرچی میبینم تا انتقام شوی روزل نسونه منو بید میکنه. دلم نمیخواد گرفتاری سیشه پیش بیام. الله خود کمک کن. یه من سختی چشیرم یه من درد چشیرم رنز چشیرم مش بیو دوا کن. اسماعیله و اتفاقا روستا خبر داری؟ یعنی چه اتفاقی افتاد؟ چه خبره؟ ترسوندی بو؟ بیا تا برم روستا اسماعیل. برای روستا چکی؟ من عقل تو دست دی تو. اتفاقا مهم افتاد من روستا. دونی چی؟ بیا برای قشنگ توضیح بده. بیا قشنگ توضیح بده. اینه باید نمی اینه رنگ کن. بیا قشنگ توضیح بده. اصحابی بیا. اسماعیل بیا. بلش کو اینه. بلش کو. زحمت الجمعشی چه شیرین بیوده. یعنی چه؟ یعنی چه بیوده؟ با تو قشنگ توضیح بده. تو نزدیک بریز ماشی. ستوری چیز بگو. صحابی بگو من صحابی قشنگ توضیح بده. من صحابی یه درد سر بزرگه. نونو ستوری الش کنی. یعنی چه یه درد سر بزرگه؟ حالا میخوام روستا نه هیچ اتفاقی نافتابی. کی اتفاق افتاد که دیگه چه نسن بگو. اسماعیل خواهش دیگه نه عصبانی نمام. سماهای صحاب بود تو بگو من صحابی. سعید سعید چه؟ سعید رام اونه ماته یا اونو گرفتن زندانی شده. یعنی چه؟ حالا ما گوچه تو قشنگ حرف بزن من اصلا گوچه سعید اونو چی خواست؟ اونو چقدر این مردار با تو من همزده آبیدیم ایگه سعید اومد مورد هر زمانش آبیرم نره اونه تو یا پاته یا گرو زندانی شد. الان درد سرش بیشتری بونیز باید اگر بفهمه مطمئنی یه اتفاق افتاد. یعنی یایا هنده نیومده خان بگو. نولم شادم خوش بخواه بلای سر سعید بیاره نولم
یعنی دست هیچ خبری نباشیم روز تا باید رفتی اونه ماسه تیا نه والا من دیدم اون پیت خود رفت اون کار خانکار داشت که برای سه زمینه بذار زمینه کشاورزی یه چند نفر رفتن میده ای بهشون رسیده ای که مثلا خبر نداشت تو الان گرفتار پیشون ستارلش خوب خواستم برم روستا نه برای روستا چه کی تا هم برای روستا خیلی گرنه من عقل داره دست دی تو چه کنم سیدی همه که من چون که الان ایدتون یه همه تلاش یدیسی مسینه چه فایده هیچ نتیجه ای نریم اگر یا پای بلای سر سید بیال چه کنیم یا بکاد اصلا خدا بیده پای ایشا اصلا مواظب ایدو نیسوی یا از دست شرم روستا مزام شومی اینا هم ده تصمیم گرفتن که خواهم برای باید حرف بزنم نه حرف ایستنه چی هم مزام موی بود نباید بیومه ایشا خطوخت دوی خمیش ناسین تیش نبیرم تیش بیام حق مانش یا بیرم سید خوش او بلای عیانه دی او دی چطوری بیخو تو بابا رفته ما خواهشتی کنم بیامونه بود نزدیک روستا خواهی درام ایرم رو باید حرفی زنم مردم ایدو چه برای بازی روستا چه کی با چی حرف بزنی با یایا تو برای اون پاتم نیم روستا زین آزاد پانی کشنه چاره اینا رو اسماعیل یا الان سید دوری گرفتار آبیره اگر یا تحت فشارش منو حرفی زنه بسام یه من نتیجه گیرید تلاش شدیم بی نتیجه بود خواهشتی کنم اسماعیل بتابره با بشه بینات چیکنم با تیل از خود آرامش بینات چیکیم هی تصمیم بگیریم یه کاری کنیم نیم دلم میخواهی وقت خاطرمون یکی گفتم به درد سر یه های بلای واسه شو بیاره بیو برم معتل سوا بود ملکی کانی آلم بی رمیه اسماعیل دونم یه بلای واسه سید بیاره شن خبر ناره ابره کو بیا بشی بیا ویکو برید تا بریم من بوا فقط نزدیک روستا برید مصرف نظرم بیشا برای نزدیک روستا سکنی چه کاری دستت بیا که انجام بی که نظر بیا بشینی برین رفت خمه تحویل یادم خمه تحویل یادم تا دست سری شاور داره نه فکر که هیچ بیایا همین راتی دست همه یادان ها خود هر که چکمت که من کرده بوده گیره نی خواب رکی چارت سنه ایره باسم چه کنم هیچ شرمی داره که من سید کنه این لازم بدون من چی کنی اسماعیل از این طرف من دازی سری از اون طرف من سید حالا یه روز خوش نیره می مش درد سرم مش مشکل من رنگ ویدون گفتم بزنم وی در دونستم که ایشا سیدی چنین کرده اصلا زنگ نزنه دویتی نود هیچ زنگ من نسی شادی نقشه شو بود به نظام نقشه خشونه این کرفستان رفتی تا بگه زندونیش کنیم بس آخ بگم تا تحصیل اتفاقی سی سید نیفتی نخنیام برم بکشنش لیکی کنیش حالا او بلا معلوم نبی چی گرفتش ایبلا خدا معلومه یا بی رمه یا اصلا درست عبرت نیپوسیشی همه تلاشی چی هیچ نتیجه نرسی چی بدین مهی کردی الان سید گرفتار چی رای داره چه هم خبر من حیات تو به نظر با جلو شاو بیه راه به او پشت داره ما هم پشت فرار کردم و دیوار نزدیک پل به سیچه اگر برای با خان صحبت کنم خان به تشی کنه اگر بفهمه که همی سعید بی که کمکت که فرار کردی حتما هم زازات شی کنه یا او کراموشن که مدیرم
چون کرام ویختم بو اگر چم دیرم هم بی راحتیل دستش نیاد داره غیر ای که بریم و دوست فراریش بی ترسم بیفتیم درد سر شاید درصد زندانی شده بود برده بود شجایی شاید درصد و خانه اطلاع نره شاید خوش بخواه بلای سرش بیاره کنی ستی گو خطه نابری هادیا میرم نه تاس میتونم بودش کار بیام شیبش سیدش با چی چرا میده اونو عادی بس باید که تنان بیشتر سی تو درد سری بود اجا بفهمین چی تو جو سیدی یه نشده بتری بود حالا اولا به مخواست در رفتی چه سارا اومه بسنده در سری بلام اونم چی تو بگیره افتاری راهی پیدا اجا همین پیچ خمیگم ببرای خمه تعبیل یا ابرام بهتری نه فکر خوبی زیم زین فکر زیم زینم سیکو میخواد کار زدی کار زدی بو درد سر بطری بوسی به تا برم صبح میرم رو به تا امشو هم بوری بود شاید نکن تا یه بلایده هم جونه شاید نکن هم سید باید دست ایبره تا بوسیش از ایران کار نکن ایران مورو یه دست لباس برام و میگه معمول خان و میام کارم برام معمول من حیات توی دمش من کل به آزادش که معمول دمش تا ممکنه برام یه ایتونیش یه ما فکر کنی که معمول خانه برای کنیمی ترسو یه چی ببینه یارانه چی تاریخی بپیچوری یاران خم نمون یعنی بالاخره حواس میرسه باش بعد مجبوریم بشینم به همون زمین مجبور هم با یه چارتیه بپارم نه کوره که فرصت استفاده کنم سید فایی که خیلی دریش بگوی یارانه با هونه بچشون ده سرم بیلش بکن اما یه دفعه بینی سوی بوم در سر نش بیخوام خواندونات سکنم هم نیده سش جدی هم جنگار دید رنگی دیمش داد تا وقت درست شد sen kurne همین تریک تیپی kurne سینه و سبزی تا لغت سکار نومده بابا یه دخل اینه بگه در ساسی درست نکنی تا وقت سید بو سید من ذاتی تو مخنیان چه اینه کنم ویش یاری یش گرفتاری بو یش بری ویش گرفتاری بو هیچ مورد واقعا به شرمنده این همه درد سر فقط به خاطر مسیحا پیش ما نه بیا باید مواظب بو این البته حق همه شدن تا حالا با همچین اتفاقی رو در رو نابینه یعنی نباید هیچ نوابون هستن که بیا ایشا خیلی روستا فرار چدیم باید مواظب خطو بوین باید دو محافظت کنیم سیدم قانون روستان نور بشی کنه روستا خطور اگر یه بلای سرش بیار چی کنیم یا احتمالش خیلی زیاد که بلای سرش بیار باید زیدتر رو نزاتش برو چون بات فرار که سارا وش گفت بدونی؟ سید؟ ها ای سید من مزمو ها بیره خواستم بیچارم برنم سیدن عصبانی ها بیره وقت سریع
به احتمال زیاده همیم یا بود. این رنگ بزنیم و برم نه یا با کارش کنیا نه کاش به خان نگفته بود. اگر به خان گفته بود یکم دستش خیلی زیاد درست مجبور مالی سید بعد دارم فرار کنم و بوستا کنم مجبور کنم هم فراری هم از روز استطالا کمک میکردی که داخل یکم پیشرفت کنم همه درد سر همیشه مشکل سید پیش یاد اما دونستین که سید یاره ایکسی کنه سیدم عصبانی آبی سر عصبانیت تصمیم ادولا نگیرم میدونه باید کارو بچه نباید اصلا ربط تیایا اونم من هونش هم روستاش رو هم من هونش هم کار اشتباهیه بیشتر کار نیکنه کی به ایسا من را کار انجام به کاری که با بیره باید پیشت بون که نزادش بید بیده الان نیتری میشه رو سرزنش کنی و همینه گم باید نده باید یه فکری یه راه دیگه چی کنیم نیا بود خیلی گفت تا تنها راهش همین که دو سراغش بشید Kia to go. نه Say رو کار آقای فیلم مردم چه بوده دم خود زرابی رفت دیدش میشه Geçeyim abi dur. آه گفتم سعید برو با جده صد درست نکنه قرار بی یه چه یعیا بگفت خون یه چه یعیای گفتم لازم نبی چی بخواب یا برای یه چی بگو البته سمانی آبی باید کنترل کنه بیشتر تصمیمات آمه و خطری بون آمه نابوی کنه تصمیمات اصلا نخوبه مثل تو میگی دقیقا تصمیم گرفتی بگی خوب رسیه من دیگه به نظام رفتیم روستا خواستم برای آقای فیلم مردم ما نمید سیکو واسه اسماعیل بیا باش صحبت کنیم من ایگه چند خبر داره ایتر که میتونه نمیتونه به احتمال زیاد اینو سعید چه اذیتی کنه ولی او چنه که بخوان بزنن شتی نه چون که مو یا دونم یا و این که بو بردم یا با دوی معلومی قول قرار دیگه دنه اگه بخوان صدمه و سعید برسونن اون هم میزنن زد قول قرار شو مطمئن بود شک نکن
ماشاءالله میتور چی تیگوی بود همین سنه Here's my bed too. Say now no, my baby. فقط به یه سین ترسم دوباره یه سین هم 30% درست کنم دیگه یه جایی بجو سیش بشتیم را خب من میتونم وش بگم بره اگر وش بگم بره ناراحتی بود حالا تا فعلا چند روز لیره باسیم و تو بعد خون باش صحبت کنیم دایی چند رو بیدش واسه بعد خون رو شکل میده بی زحمت یه چند عبری رو تا این دست بشو تا این خوش نابیده نه هم تایده دیدم میخواه همون رو بیا میخواه بیدون دارید چی خبر؟ خبرش بیانه کردی؟ چی؟ زینبه خونه این همه گرفتاری دارم نونو تو گرفتاری زندگی خمال کنم هر روز رو مشکلات کمتر بود بالاخره یه روزی با هم دیدار بدی طور چی پیش را هر روز یه مشکل جدید هم یه جان نخوبه هر لحظه ممکنه یکی ببینم در مجبورم بس کنم با بیرون روزل سپری کنم تا منم تلافون چی خبری نابی بطلا و چی؟ نه آقای نادری حالا زنگ نزدی اگه حالا بود خوش تماسی گرفت بود و هم اطلاعی دید موسن چی گو بیا یا اترازی سرش نمون توش بسه درمه تامی رنگ بزن آن دستیاش نمون بزنمش برم ایشا هم مواظب خطو بون زمین داد سیکو باز هم و توی گم نیم برین یه کار اشتباهی کنین اسماعیل من دیگه میخواد بیافتیم درسه خود جون میخواد ماشینات روستات استوید ولی سعید و سارا ازولانه تصمیم گرفته گفت اینه دیگه کار اینی کنه خب اینقدر چه اشتباه کرد بالاخره نزاد شیدم خواه ولی خب باش رو از صحبتی که دیگه کار نکنه البته خود گرفتار نوا بوی سیدم هر طوری با آزادی اگر خان بفهمه چه تو با سید و سارا چه نسبتی داری خوش اصلا دلتنه هم بید نیگه یا خان بفهمه که در مدت تموم کار تموم در باید فرار کنه آخه همیچینه که نونه نه ازیتی کنه نگان تو زای زمیده نبده نیخه بگوی پیگیرش نی بوی یا یوزن آبو خدا هیچ یه وقتی ما بین صحبتش بود اصلا یه و زمان تو نره یا تو یا سید سارا حواس مرسه ایشا حواس تو اختو بو حواس محمد سیسو
زمینده یا تموج نشه زیرم گوشت بعد رنگ یه دمین اون روستا آوردیمش بازه دم هم آوردیمش نه رفتم مسیح هم نخواه شهر نه دست در نکنه اسماعیل واقعا زحمت ششی سیمو قبل زبران نیست نه نه سوری به زونی وقت تشکر کنم الان هر روزی ما بومید رو درد سر خودور درد سر روستان چشی گرفتار چی عیاسید پیشاره اول چیزن باز ناراحتی تی بود سیکو زمیده یا خیلی ده دستبانی ها بیده حتی ایش دوتون بیده ایش بردش بیوید نمیدونم بیمارستون ده نمون سی چه خواست بهش خیرا پزشتی با هم روزه صحبتی که تا به زور برمش دوش گفت تو میبرش بسای توی بردش شاید تو کورس چی نشتیش کم آروم ترابی نمون سی چه خبر نارمش اگر دارو مصرف کنیم در تدخل عقلی شخص دار داری همه افکار افل خانه چه خانی زنه تایید شو کنیم داری در دخلی به همه زنده شد قرار کرامو تو که خیلی شرابیره میگه باشه دور میشم نیکنه یا هم بالاخره از چیزی نبخواست از خواهم بگیر سیدی میگه نبیارم داریم چی نری زنه با مویا با جوم روز مال خیلی زیاد مال همین همه شو اقاید شو حرفا شو میتوری خواب سنتر نیچشن چرا چپرن زنده خشونه کنه هم بنزین یاری اشتباهی یعنی هر چیزی تا دست این کارش باید داره بس اونو ودی نه سفتی بود نه سفتی زمیده همه به شمینی استفاده نکنی چند رو از فرصت نشم خیلی پسه خشته نرخوشی نرفتم میرد سابق تیر اورو قشنگ گفتم گفتمش استفاده کن نه قصدت چنه من خیلی کرده تاسه سرش کنم اسماعیل های حرفی از بزنان دلخری بود حالا او روزی هم چی گم آتنای نومن بیان زلش را بیتار که بسا خانواده خشن یا به مونه البته حق داره هم بچه نگرانی بود اگه خیلی همین رو واسه سیکو تا یه پرده بیان سی توی زنی میرو پرده یه خطور رو بخوصی راحتی کرمی رو بخوصی اگر هم نیخی تا یه فکر یادش کنه بفرستمش برای تیگه چی میدن بوری مشاری ای بری یه لقای کاری کنه و خوش بریا تیه چند رو فیدن بیدش تی خود این لطفی که چند رو بیدش تی خود اگر هم ترس داری خواهی چند روز هی برای میتی که شاور زینش بخوص تا یه فکری و حادش بکنه بفرستنش برای ازایی بهتری چیزا که همسی که کمتر درد سره همسی خوش تو بهتری باشه الان راضی به این موضوع هم باشه حرف بزنم اول هم قبولی کنی حالا یه اسمش درسان تنه بوم درسان حالا اگر یه وقتی من اومیرو اصلا نبا اسمتونه بگو وقت حالا نمیشه که اصلا نمیشه نه مثلا یک کریه که پس خوش بردی یا نه فقط فرار کرده تصمیم گیرم که فرار کنه
لا خشمیده که هدف دارم بالاخره در روستا فراد شدم در میخوان دوباره دفترمون رسم الله یه حرف دیزنه بعد مرتدم یک کاری به چگونه انجام میده و میزده میره ترسم و عده خوش برنه حالا ما صبح رم روستا اینه تکلیفش برام مشخصی که میتره صبح برم روستا بخو با دری یا زای چیز نه من باش صحبتی کنم که برای مرونه یا بس حواس یا نه پرچه یا به هر دگیدی برم داخل سید فراری دوم یا تیتوس اسمت خواهش دارم الهی چند بار بهتی کن مواظب خود بود که من درد سر نیفتی یه ما تازه که بتریم احتیاطی کنیم چی کنیم ده ای که اگر بخیر قرار گیر بیافتیم یا قرار گیر نیافتیم خیلی با دو اتین حرف بزنید تا برانت یا اینطوری بهتر نیست چه ختم درد سر نیفتی نه اینو بخوام دوی محالون نقشش رو اینه که با یا نقشه رتونه شاید همین هم کارش بخوام مید رمورو سیده که نزادلون نشون ریدیم بشو که شکستی خیلی فهمی چه؟ تم نامی ناب ما بیا همه او الان داره 30 هدفی زنگیم همه مو ممکنه امروز ما گیر بیفته ممکنه صبح گیر بیفتیم ممکنه شهید مثل می الانه که سید گیر افتاده همه مو ممکن گیر بیفتیم ولی خب باید دنبال یه راحتی بون که باید مخمسیه نهی نجات پیدا کنیم باشه هر تو خودونی تصمیم گرفتی فقط دمست اون سید جولانه نبود اگر دهی عیاد کمه چیز خدسه بهتر اگر هم نه خود همون غیتری به همون دیوار برای سید نزاد به دیوار هم بالا نزاد شد تا چند قواس همونه ای زغله یا نه که زمیده ای ترسان برم اون رو با سیتی اتفاقی یا سی زغله اتفاقی بیا یه بای صحبت کنم چند رو چیزی گوهدی من سر کاری پیدا چه بی همون رو چند رو تشت همون رو واسابی تقریبا الان یک کاری پیدا شده بود همون رو واسابی تو راجع به چیش گفتی؟ نه من اصلا راجع به هیچ نگفتم فقط اون روز شما دهی عیان ایدید راجع به بری مردار آتونای نه هم از سرش نگفتم خوب کاری کرد یاشتی به نظر اگر ببینه هم نیا اینه ببینی رو اینطور که تو گفتی فراری کنه به نظر منه ببینه اصلا نیا اون روز شده فیلم مردار آتونای نمیدیم رفتم اون راز روز رفتن شد بدتر شاید همین اطراف لای درخت قایم آمیده نخواب یا نزدیک هم چند دقیقه آسم اگر اومد بیتی هم نمه خود اصلا مسئولیت کشاورزی نبیه واسه دو اصلا ممکن خوشسالی هم بود هده این بگیره که نیشه سپار ما ویزیدن رفتی داخل شرسای کار نه خواستم برم با سن مانه یاد میو ترسم بیفتیم به درد سر گیتسیدن چه کار خوبی که راستی اصلا مشکل یعنی و هر که بگویی ما همچین مشکلاتی داریم هیچ باور نکنی والله هیچ باور نکنی هرچه خوش باد می شرایط قرار بجب تا بفهمه زندگی سخت چطوری مشکل زندگی چطوری پس شو بر بیا چطوری ها چی اصلا توصیه من همین شهر که خموره هر که زندگی خشه کنه هر که راحت زندگی کنه هر که داره نه چمنی روستایی که بعدمی ما آسانه خوشونه بدبختی کنه به چشون بدبختی کنه نسلشون بدبخت شده آقا بزنیم بیان 30 شهر راحت زندگی کنه چمنی روستایی
یه از این کشاورزی بی که اون سال اصلا بارون نزید تا الان اصلا بارون نزید آسمون پاک تا آدمو برم یا سنیا مثلا نیا به نظام نیا کرد یا بلا یه روزی هم بیدیمش تا من پیدا این مشت رسیدی که tam dia میری با موضوع خود دور تو تمام برا یا تیسی ای فیلم بعدا یا تیس واش بگو بیا چه خیلی کمی که بی گم انجام بس همی چه هر چی بخشمون دیدی یا بترین حواس یا نه پرت کنن بس کار خمیک باشه و کار ناری سلامت خدا موضوع خود بود خداحافظ آقای فیلمبردار برو با همراهش ماهی برو شاید یک کمی چی باید برخواست سی شو کنی امیدوارم سیدن نجات بده